تا چندین بار قطع بی برنامه برق. این هم تلفات مرغ فروشی، 100 کیلو تلفات. قطع بی برنامه برق در شهرستان سیب و سوران. ساعت 5 صبح بدون برنامه برق قطع کردن. از این ور ساعت 9 صبح بی برنامه قطع کردن بدون اعلام قبلی. این تلفات از بی‌مدیریتی و بی برنامگی اداره برقه. ببینید هنوز هست. Demir girin.